باری گفت کجا بگویم که گفتنی ها بسیاره، از انفجارا بگم، از مشهد بگم امروز انفجاری که بود، از شهید تندگویان بگم که دوباره. ببینید حالا در بخش دوم برنامه به طور مفصل اشاره خواهم کرد که اینا برنامه ریزی شده است و میگم خبر چیست. اما قبل از اون بگذارید در رابطه با یک دستگیری بگم. سلمان الفتی رو اطلاعات سپاه دستگیر کرد. سلمان الفتی کیست؟ حالا براتون. سلمان الفتی یک دبیر بازنشسته است، آدمی است که خیلی در رابطه با دزدی‌های آقای قالیباف تلاش کرد و بعد در مورد نجفی شهردار تهران وقتی که متهم شد به قتل خانم میترا استاد، سلمان الفتی خیلی تلاش کرد، پاشد با آقای دکتر خزعلی رفتن پیش سید نصرالدین حیدری رئیس اهل حق و از او خواستن، چون خانواده این خانم، خانم استاد از اهل حق هستن، پادرمیانی کنه و ایشون کرد و به هر حال خانواده رضایت دادن و با دریافت مبلغ زیادی از آقای نجفی در واقع ایشون از اعدام نجات پیدا کرد. اما من وارد قصه آقای نجفی نمیخوام الان بشم، منتها یه چیزو میخوام بگم. نجفی 52 تا از پرونده های فساد آقای قالیباف رو گشود و به دست گیره. چرا یه شهردار بیاد یه سال بمونه بعد ردش کنن؟ چرا؟ ببینید قالیباف چقدر قدرتمنده و چقدر آقا مشتبه هواشو داره و او هوای آقا مشتبه رو داره. 12 تا از این پرونده ها رو به قوه قضاییه فرستاد. این آقای سید ابراهیم قاتل رئیسی، ایشون مثلا میخواد با فساد مبارزه کنه، اما شما تا والی یه بار شنیدید رجوع قالیباف حرفی بزنه؟ ابدا. با قالیباف هم شبا جلسه دارن، سران سه قوه میرن میشینن باقالی میخورن. خیلی تلخ و دردناک. یعنی من گاهی اوقات فکر میکنم چجوری میشه خون آدم هایی که همین خانم استاد رو، چرا باید این زن بیگناه کشته بشه؟ بعدم نجفی رو بگیرن در حالی که آقای دکتر طباطبایی وکیلش تأکید میکنه نه اسلحه مال نجفی بوده نه ایشون خانم استاد رو کشته، ولی به اون میگم باید بگی من کشتم تا نجات پیدا کنی. اینا از ویژگی های یک رژیم جنایتکار فاسد هست، آلوده هست، که همه جرائم و جنایات رو خودش مرتکب میشه، اگه لازم بدونه آدم های دیگر رو متهم میکنه، براشون پرونده سازی میکنه. برای اینکه این رژیم جنایتکاره، برای اینکه این رژیم سرتاپا جنایتکاره، از روز اول جنایتکار. و همین شعر کوتاه براتون گفتم، آقا که تشریف آوردن چی گفتن؟ سه روز بعد از به تخت نشستن پشتوان مدرسه علوی رو خود بنده شاهد. بسیار دردناک. به هر حال رژیم دروغزنی است. من متاسفم از اینکه آقای قالیباف چقدر دردناک آدم وقتی میبینه یه آدمی یه تصور کاذب از خودش ایجاد میکنه، بعد پرده کنار میبینه وای وای ام الفساده. این آدمی که میگه من رضاخان اسلامیم، خیلی جالب آدم در احوالات این آدم ها تأمل کنه، نگاه کنه و ببینه که این آدم ها چه دروغ هایی به ملت گفتن. ببینید من یه مورد دروغ رو براتون تصویری نشون میدم. پنجشنبه جمعه پیش انفجارهایی رخ داد در باقرشهر و در اون قسمت نزدیک ملارد و شهرک قدس و اون قسمت ها همینجور چند تا انفجار. چهار صبح خبرنگار صدا و سیما رفتی تو خیابون که بگه آقا اینجا هیچ اتفاقی نیفتاد، در حالی که بچه ها صدای انفجار رو ضبط کردن برای ما فرستادن. ببینید و خودتون قضاوت کنید. سلام. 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 سلام.
اینجا شهریار، میدان فرمانداری، بلوار کلاغ. خب خسته نباشید. سلامت. این یکی دو ساعته صدای انفجار چیزی شنیدین شما؟ والا نه، ما معمولا ساعت 8 شب میایم اینجا بسات می‌کنیم. نه صدای انفجار. بعد برق چیزی رفته تو مرد نرفتونم. سلام، خسته نباشید. الان کجاست اینجا؟ 245 متری قلعه‌سرخا شهر قدس. خب ساعت چنده؟ ساعت 4. 4 صبح. 4 صبح روز جمعه. ما یه خبر منتشر شده بود که صدای انفجار سمت قلعه حسن خان شنیده شده و اینها. چیزی ما نشنیدیم. شما چیزی نشنیدید؟ درسته. ما بودیم با منظر بیدار بودیم که آماده میشه برای سر کار. خب چیزی نشنیدیم بودیم. ولی در این حدود دیگه مثلا منظر بودیم یه قطعی برق داشت. چقدر طول کشید؟ بودن یه رو. چیزی طبیعی بود دیگه؟ طبیعی، چیزی طبیعی که برق رفته. دیگه چیز غیرعادی تو شهر نبود. یه رو خاموشی طول کشید. 45 دقیقه تو یه جا بوده، یک ساعت در یه جا بوده، نیم ساعت در یه جا، یه رو برخاموش شد، صدایی هم نشید. ببینید رژیم مبنای خطابشو گذاشته دروغ، فریبکاری، ولی خودش هم نمیدونه. بابا آقای خامنه‌ای، این دروغا دیگه بی اعتبارت کرد، اصلا این دروغا ارزشی نداره. مردم این دروغا رو بهش میخندن. این چیزایی که شما وهم دارید راجع به ملت میگی، راجع به مردم میگی، اینا برای مردم خنده داره و واقعا من تعجب میکنم یه آدمی در این سن و سال 80 سال عمرت مرد، گاه رفتن رسیده، هر لحظه باید فکر کنی که موقع رفتنه. چه جوری شما میای این دروغا رو به مردم میگی؟